هستم. ما در زمینه هوشمندسازی برق ساختمان از سال 89 آغاز به کار کردیم و در سال 1392 شرکت خانه هوشمند ماهان تأسیس شد و در سال 1394 دفتر لواسونمون راه اندازی شد. خب بحثای هوشمندی که ما تو ساختمون داشتیم از درب ورود ساختمون آغاز میشه، از آیفون تصویری گرفته، از دستگیره های درب هوشمند گرفته و بحث روشنایی ساختمون، بحث سیستم های صوتی، بحث گرمایش و سرمایش، کنترل پرده ها. تمامی این سیستم ها میتونه رو بستر هوشمندسازی از طریق موبایل نیز کنترل بشه. ما ابتدا با سیستم های هوشمند تحت پروتکل KNX و باس آغاز به کار کردیم و تو پروژه ها از این سیستم ها استفاده می کردیم. در سال 94 که دفتر ماهان آغاز به کار کرد اومدیم با مجموعه کلیدهای لمسی آشنا شدیم و کلیدهای لمسی خیلی برای من جذاب بود از این بابت که میتونستیم تو خیلی از پروژه ها این سیستم ها رو معرفی کنیم. چه پروژه های بازسازی بود که نمیخواستن تغییر سیمکشی بدن و چه پروژه هایی که پروژه جدید بودن ولی با سیمکشی سنتی، قوطی گذاری سنتی پیشرفته بودن و حاضر به این نبودن که بخوان تغییر قوطی گذاری، تغییر لوله کشی، تغییر سیمکشی بدن تو سیستمشون. ما تو این پروژه ها تونستیم با کلیدهای لمسی ورود کنیم و این خیلی جذابیت داشت برای کار ما و دیدیم که توی کلیدهای لمسی میتونیم تمامی اون قابلیت‌های سیستم‌های هوشمند رو داشته باشیم، مثل روشنایی، مثل دیمر، مثل کنترل گرمایش و سرمایش، مثل کنترل فنکوئل و حتی کولر آبی رو ما میتونیم از طریق این سیستم ها کنترل کنیم. سیستم موزیک رو میتونیم داشته باشیم، کنترل از طریق موبایل و تبلت، کنترل از راه دور. تمامی این سیستم ها رو ما میتونیم تو همین بحث کلیدهای لمسی داشته باشیم، با این تفاوت که تماما داره روی زیرساخت سنتی اجرا میشه. و یه مورد دیگه ای که تو این کلیدها خیلی جذاب بود نصب و راه اندازی راحتی که این سیستم ها داره و با یه دانش اولیه برکار به راحتی میتونه این سیستم ها رو راه اندازی کنه. ما سعی کردیم با توجه به نیاز بازار و با توجه به تجربه‌ای که تو این چند سال به دست آوردیم محصولاتی رو انتخاب کنیم که کیفیت بالایی داشته باشن، خدمات پس از فروش خوبی داشته باشن، گارانتی خوبی داشته باشن، محصولی باشن که موجود باشن. مثلا من یه موردی رو بخوام براتون مثال بزنم، این که ما سال 95 پروژه‌ای داشتیم که تو اون پروژه اومدیم محصول دادیم و حالا شخص توی سال 1400 به ما رجوع کرده و همون محصول رو میخواد. ما باید محصولی انتخاب کنیم که الان بتونیم جوابگوی نیاز این پروژه باشیم.